شرط دوم رهبریه. برای پیدایش انقلاب بعد از دستور نیاز به یک رهبر آگاه، مدبر، کافانه ریز به دستور داشته باشه، برنامه‌هایی که دستور رو بداند، اهداف دستور رو بداند، از این طرف نگاه کند به امکانات بیرونی رو هم ببیند، زمینه‌ها رو ببیند، موانع رو ببیند، مشکلات رو ببیند، بعد با مدیریتی هوشمندانه و صحیح انقلاب رو هدایت کند. ببینید عزیزان من، اینا رو که دارم میگم، اینا چون چیزاییست که من خودم دیدم دیگه. یک ملای شیعه عادل جهانشناس آمد با اتکا به قرآن کاری رو انجام داد. هر انقلابی نیازی به این رهبری داره. انقلاب حضرت مهدی هم نیز دارای همین شرایطه، یادتون باشه. اون وقت شما ببینید یک روایتی، اینو دوستان برن نگاه کنن، من این آدرس هم میدم، بعضی از دوستان مراجعه کنن. این روایت در اکمال الدین صدوقه، چاپ‌های یک جلدی نه دو جلدی، صفحه 262 263. این روایت طویلیه، یک مسائل عجیبی توشه. پیغمبر در بستر افتاده، سلمان به دیدن نبی مکرم رفته، زهرای مرضیه وارد شده. کسی که یه قدری این دلش کدورت کم داشته باشه، این روایت رو میخونه باید زار بزنه. زهرای مرضیه خیلی ناراحت بود، فرمود پیغمبر به زهرای مرضیه فرمود والذی نفسی بیده منا مهدی هذه الامه، دخترم نگران نباش، یملأ الارض قسطا و عدلا کما ملأت ظلما و جورا. یعنی این رهبری میآید تا بهش آدم میگن حضرت میاد یملأ الارض قسطا و عدلا، خیال میکنیم شمشیر دست میره سر همه رو میزنه. نه، مدیریت میکنه. پس هر انقلابی شرایطی دارد که با تحقق اون شرایط اون انقلاب محقق میشه. شرایط 4 تا بیشتر نیست. قانون و دستور دارید یا نه؟ اما این قانون نیامده محقق بشه ها. 2 رهبری که با این قانون میکس باشه. این رو دارید یا نه؟ امام زمان رو دارید یا نه؟ بس 2 تا از شرایط قطعا موجوده.